دوستان عزیز، چیزی که شما میبینید بسیار زیباست، پرنده ای در آسمان، ولی یه چیزی زیباترش میکنه که یه افکت روش بذارید. یه افکت به اسم رادار بسیار ویدیو رو جذابتر میکنه و یه افکت دوست داشتنی و پرطرفداره. میریم ساختشو در این ویدیو یاد بگیریم. داوینچی ریزالو رو باز میکنیم. قسمت ویدیویی که ازش میخواید افکت روش باشه رو انتخاب میکنیم، کلیک راست میکنیم، لیست پوزیشن میکنیم، من اول ویدیو تایملاین اول ویدیو قرار میدیم و در این بخش بازش. دوستان عزیز، وقتی در بخش ویزیون بازش کردیم، کلیک رو از روی گزینه ها ور میداریم و تراکر رو اضافه میکنیم. اضافه کردن تراکر چجوریه؟ با استرگی و خط فاصله گرفتن هر دویش همزمان این چیز وارد میشه و اسم تراکر رو وارد میکنید و این سفیگنش میکنید، انتخابش میکنید. بله دوست، اینجوری به این ترتیب انتخاب میکنید. اینسپکتور، بخش اینسپکتور، every frame کلیک میکنیم. چون افکت سنگینی امکان داره 1 الی 2 دقیقه زمان ببره تا این تراکر انجام بشه. من الان بعضی جاشو الان تراکر من انجام شد. اینسپکتور رو میبندیم. اینجا من تصویر رو بیارم روی مانیتور. چیزام یک مرس میاریم، یک ترانسفر میاریم اول ویدیو. دوستان عزیز ببینید، اینجوری میتونیم بیاریم جای مورد نظر و از گوشه از 4 گوش میتونیم بگیریم و بکشیم به اندازه دل خاطر بیاریم. همین کار رو با مرچ میکنیم. ببینید دوستان عزیز، اینسپکتور رو دوباره باز میکنیم، یک کلیک راست ماوس میکنیم و میایم روی این گزینه، این تراکر دوم. الان دوستان تراکر روی این برنامه کپی شد. میبینید دوستان، با این ترتیب اون تراکر رو روی این مرج و ترانسفورمیشن کپی میکنم، میگیریم میکشیمش کنار که جا داشته باشیم برای اضافه کردن ابزارهای بعدی. فکتور رو میبندیم، یک پس زمینی میگیریم، بک‌گراند رو وصل اون گوشه میکنیم. دوستان عزیز، یک توضیح کوتاه، وصل کردنش آسونه، فقط باید کلیک ماوس فشار درده بگیری و از اون گوشه بکشی بیاری وصلش کنی و رها کنی. ببینید دوستان عزیز، به این ترتیب این ابزار رو اضافه کردم. 4 گوش رو در میزنم اینجا، میتونید رنگش رو انتخاب کنید، حالا بیاس. دوستان عزیز، یادتون نره ویدیو رو لایک، کانال رو سابسکرایب، زنگوله رو فشار بدین
اگر نظر یا پیشنهادی دارین ما رو ما رو ازش بیخبر نذارین، ممنونشون. اینجا میریم پولیگون رو انتخاب میکنیم. ببینید دوستان عزیز، پولیگون میاریم تقریبا اون وسط، بعد میاریم میشین گوشه که من تنظیمش کنم. بعد با این گزینه اون رنگ بهش اضافه میکنیم، رنگ بک‌گراند کپی میکنیم. این سفیگن میکنیم، یعنی اضافه کردن بهش. دوباره میگیریم وصلش میکنیم. دوستان از اینجا پوزیسیون ببینیم اسپکتروم، حالا الان روی این پلیت میگیریم میکشیمش این بار. بعد دوباره مقداری جا برای بقیه گزینه ها باز میکنیم، یک کلیک راست روش میکنیم، کپی میکنیم و اضافه کردن. دوستان عزیز اینجا دقت کنید، برای اضافه کردن اینجا در این گزینه پایین 90 شماره 90 رو وارد کن. بعد از اضافه کردن شماره 90 ببینید دوستان عزیز، فقط با این کار میاریم در جای مورد نظر، از این گوشه میاریمش پایین و یک کلیک راست میکنیم. کلیک راست میکنیم، این رو کپی میکنیم، آزاد میکنیم. بعد اضافه کردن گزینه دوباره به پروژه. بعد روی این گزینه جدید انتخاب میکنیم و با این طریق بعد دوستان عزیز الان دوباره بذاریم من یه مقداری زمین رو آزاد کنیم. تراکر رو میاریم دوستان عزیز، اینجا دقت کنیم، تراکر رو میکشیم. تراکر که اول برنامه استفاده کرد به این طریق اضافه میکنم. یعنی دوستان الان مربع و اون خطایی که کشیده بودیم گم شده. چیکار کنیم؟ میایم در بخش اینسپکتور، در اینجا میایم روی گزینه دوم کلیک میکنیم و ظاهر میشه. کلیک کنیم. الان میبینید دوستان عزیز راکر انجام شد، ولی این خطا کوتاه به طور کامل پوشش نداده. چیکار باید بکنیم؟ میایم اینجا و دوپلیسی رنگ کردیم دیگه. الان کامل افکت اومد، انجام شد. دوستان عزیز امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشین و یک چیز جدید یاد گرفته باشین. لطفا ویدیو رو لایک کنید، حمایتتون رو از ما دریافت کنید. به خدای بزرگ میسپارم. لذت و خوشتون اومد.